باورت میشه این براونی خوشمزه بدون تخم مرغ درست شده. بیا با هم درستش کنیم. برای درست کردنش به یه دونه موز احتیاج دارین. کاملا لهش کنید، بهش یه قاشق غذاخوری پودر کاکائو اضافه کنید. بازم با هم مخلوطش کنید تا کاملا پودر کاکائو به خورد موز بره و موز قهوه‌ای داشته باشید. بعدش بهش یه قاشق غذاخوری کره بادوم زمینی اضافه کنید و خوب هم بزنید. ظرفی که میخواین توی فر بذارید و با فرچه با روغن نارگیل یا هر روغن دیگه‌ای چربش کنید. مواد رو توی ظرف بریزید و 1-2 دقیقه صبر کنید تا فر گرم بشه که میخوایم بذاریمش توی فر. من توی هواپز درستش کردم ولی شما میتونید توی فرم درستش کنید. من 2-3 دقیقه روی درجه 160 هواپز رو گرم کردم و بعد به مدت 14 دقیقه ظرف رو توی هواپز گذاشتم. اینم نتیجه جذاب ماجرا. با این روش موادی که توی ظرف هست یه مقدار نرم میمونه و روی ظرف کاملا برشته میشه. ولی اگر میخواین کل موادتون برشته بشه و سفت بشه، بهتره که بعد از 6 دقیقه یه هم بزنید، در هواپز رو باز کنید، یه مقدار هم بزنید، دوباره بذارید کامل بپزه. هر چهارشنبه ساعت 8 شب اینجا منتظرتونم. نوش جون.